الو؟ سلام عزیزم. اینطور که بوش میاد امروز قرار شرکت بمونی. نه همچین برنامه‌ای ندارم. خب پس چرا نمیای خونه؟ بهم زنگ نزدی که. عجب. پس باید بهت زنگ بزنم که بیای خونه. خودت دلت نمیخواد. نه ولی اینطوری حس میکنم یه نفر تو خونه منتظرمه. بعد وقتی چشم انتظارمی یه جور دیگه بهم میچسبه. چی شده که امروز اینقدر رمانتیک شدی؟ ببین کسی که زنی به خوشگلی تو داره چرا نباید رمانتیک باشه؟ کی میای خونه؟ تو راهم زود میرسم. باشه منتظرتم. خداحافظ.